Tecolote Canyon Hiking and Biking Nature Center. آدرس اینجا هست 5180 تکولوت رود. سندیگو هایک امروز به این تریل زیبا که در مرکز شهر هم قرار گرفته هایک خواهد کرد. نگاه کنید. آدرس این تریل زیبا هست 5180 تکلوت رود. و شروع تریل از اینجا شروع میشه و به جلو میریم. سندیگو بیش از 28 تریل داره که همشون جالبه و شبیه جنگل کوهستانیه و بسیار زیباست و آدم لذت میبره که در شهر سندیگو و هومشه و این همه جاهای زیبای طبیعی برای مردم آماده شده و کسی به این مناظر طبیعی دست نزده. پارکینگ اسفالته بزرگی هم داره که من یک گوشه‌شو به شما نشون میدم. مقررات این تریل رو نوشتن و من سریع به فارسی براتون میگم. شیشه نباید داشته، چیزای شیشه‌ای، آتش روشن نباید بکنید، سیگار نباید بکشید، آشغال نباید بریزید، خارج از تریل حرکت نکنید، شب نمیتونید اینجا کمپینگ کنید، شکار در اینجا ممنوعه، اسلحه با خودتون نباید داشته باشین و اگر سگ دارید حتما بایستی قلاده داشته باشه. در اینجا در این دیواره انواع حیواناتی که در این تریل ما میتونیم ببینیم و زندگی میکنند و نشون میده. این پرنده خوشگله، بذار من خود جلوتر نشون بدم. بله، و این مار پیتوس، بابکت بهش میگن، چیرگویی نیست، بابکت. همینطور تمام اینجا رو تا اون ته که میبینین حدود 100 تا تابلو نقاشی قشنگ در این مسیر گذاشتن که بدونیم تو راه ما چه چیزایی رو شاید ببینیم و شاهد باشیم. نگاه کنید، به این میگن نظم و ترتیب و آگاهی و مدیریت. این تصویر مار زنگوله داره که اون دمش که رو به بالاست اون مثل شاخ میمونه موقعی که حرکت میکنه. وقتی تکونش میده این شاخک‌ها به هم میخوره و یه صدای اینجوری میده، آدم متوجه هم میشه. در سندیگو به طور کلی و در این تریل ها ما کایوتی زیاد ببینیم. کایوتی وقتی میاد حمله میکنه، مثلا اگه شما تو خونه‌تون موقع خروس باشید کلش رو میکنه، میکشه، فرار میکنه. این پروانه رو که اینجا میبینید همچنین که اینجا نوشته کالیفرنیا سیسترز باترفلای، پروانه زیباییه و من امروز فرصت دارم که جلوتر اومدم، زودتر اومدم که این چیزها رو جزئیاتون برای شما بگیرم تا شما متوجه بشین که این تریلی که ما میریم چگونه است.
این هم که اینجا میبینین یه زنبوریه به نام پرونویز اسکواش بیز. من از اون خانمم پرسیدم که این پرونویز درسته یا نه، گفت من اصلا نشیدم. گفتم حتما گازت نگرفته. پس اینم در این مسیر ما خواهیم دید. در حقیقت من امروز یک روز قبل از اینکه فردا همه با هم ترلای این تکولا ترل بریم اومدم بررسی کنم و یه خورده به جزئیات بپردازم، برای که دوستان عزیز فارسی زبانی که در سراسر جهان هستن و ممکنه انگلیسیشون عالی نباشه، من به فارسی صحبت میکنم تا کاملا شما متوجه بشین. الان مثلا من اینجا نوشته بتل تریل، تریل گفتم گذرگاهه، یعنی مسیرهای گوناگونیه. اون وقت ادمین ما، اون کسی که این گروه راه انداخته، اون تصمیم میگیره کدوم یکیشو بگیریم که در مغزش الان گرفته. و من چون الان وقت هست یه روز زودتر اومدم که کمی جزئیات رو فیلم برداری کنم، بعد فردا تمام مسیر رو با تمام کسانی که با کوله اومدند و خانم‌ها و آقایون و دانشجوها و اساتید و اینا، اونا رو دوباره میگیرم بعد از این میذارم. اینجا هم یه علامتی نوشتن گذاشتن نصب کردن، گفتن از مسیر تعیین شده خارج نشید، زیرا در اون قسمت حیوانات و حشرات و چیزهای دیگه‌ای حق حیات دارن و اونجا زندگی میکنن، زندگی اونا رو نبایستی به هم بریزیم. وقتی من برای شما در این گزارش میگم که این تکولوت کانیون تریل وسط شهر سندیگوست، الان برای شما ثابت میکنم. ببینید اون قسمت رزیدنشیاله، یعنی مسکونیه و ساختمانه و خونه های مردمه. بین اونجا و اینجا یه رود کوچولویی خیلی آرومه حرکت داره، میشه مرزش. ولی نگاه کنید، حتی این ولی نگاه کنید، ببینید بالای اون تپه ها یا شرکت ها هستن یا ساختمان های گوناگون هستن، ببینید. ولی این دره یا این کنین که بهش میگن، این برای مردمه و قابل سکونت نیست، یعنی اجازه داده نمیشه که اینجا چیزی بسازن. مثل شاید کشورها نیست که هر که زورش بیشتره بیاد یه جایی رو بگیره، قصد کنه، درختاشو بندازه، آپارتمان سازی بکنه. در تاکتیک های نظامی وقتی فردا یا پس فردا یا چند روز دیگه میخوان یه واحدی بره یه منطقه رو اشغال کنه به حالت دفاعی در بیاد در مقابل دشمن، میرفتن قبلا شناسایی میکردن، مثل فرمانده واحد و کسان دیگه، رکن 3، همه کسانی که مؤثرن در تصمیم گیری. امروز من به یاد اون اومدم اینجا این منطقه رو ببینم فردا رفقا درست میان، سر جای معین میان، آدرس معین میان و وقتم داشته باشم کمی جزئیات رو برای شما بگیرم و تعریف کنم. ببینید الان اینجا مثلا یه میزی هم هست، من روش میشینم. این میز برای اینکه اگه شما غذای آوردین تو کوله پشتیتون، گرسنه شدین، خسته شدین یا مصرف گوناگون رفتین، بتونید کمی استراحت کنین زیر این درخت عجیب غریبی که شاخهاش خم شده و یه نوع چنار پیش در پیش میتونم بگم، چنار چی بهش میگن، همچین گشته، شاخهاش اینوری رفته اونوری رفته، یه سایبون گنده‌ای درست کرده. پس با من باشین تا باز هم راجع به این مسیر فردا با گروه ایرانیان، ما چون گروه ایرانیان هستیم سعی میکنیم همش فارسی حرف بزنیم، چون سایر ایام ما سر کار با دیگران، با مردم، با همه باید به انگلیسی تماس بگیریم. اما امروز تنها روزیه که همه میخوان، دوست دارن فارسی بهتر صحبت کنن، بنابراین ما خیلی کم فارسی انگلیسی حرف میزنیم. حالا شاید هم یه روزی من درخواست کنم یا فارگلیسی حرف بزنیم، نصف فارسی، که ببینین چجوری میشه این فارگلیسی هم
خودش عالمی داره، ولی واقعا بعضی لغت هاست اینجا برای ما جا افتاده. یعنی درست میدونیم که وقتی میگیم اگزیت یعنی خروجی، وقتی میگیم نمیدونم سیچویشن یعنی میدونیم یعنی موقعیت، وقتی میگیم نمیدونم این فادر این لاس این مادر این لاس، اینا رو همه رو میفهمیم دیگه. نمیگیم پسر خاله نمیدونم دختر عمه دختر دایی، همین لغت هایی که الان به مغزم اومده اینا رو به انگلیسی وقتی میگیم خوب درک میکنیم تا به فارسی بگیم. خب چه کنیم، ما فعلا غربت نشینیم. به این گنبد درخشان و زیبا دوباره نگاهی میکنیم. این USD هستش، یه دانشگاهی که علامت شبیه امامزاده ها هست. USD سان دیگو. و این وقتی که رسید به تدریج میرسه و اینجوری آبی رنگ میشه، درست مثل که بلوبری رو که میوه خیلی قوی و خوبی هست این ریز کرده باشن. اینه بهش میگن اولدر بری. نگاه کنید. آره این اولدر بری این به صورت وحشیه تقریبا. اینو باید کاملا شست و میشه پختش و به مربا و غذا و چیزهای دیگه اضافه کرد. من این سوز عمدن زدم که بگم در هایکی که میریم هر هایکر بایستی یه سود داشته باشه برای زمانهای اضطراری و خطر، برای اینکه امکان زمین خوردن، افتادن، گم شدن در هایک همیشه هست. بهترین وسیلش سوته. یک دور دیگه. ما در حال حرکت هستیم با گروه. فعلا اولش صافه و بعد میرسیم به یه تپه‌های خیلی تیز و سخت. گروه از یه جای خوب سبز عبور کردن و برمیگردیم. رفقا دارن میرسن. آقای شاهین جای خوبش رسیدیم ما. بله آقای یحیی حالت خوبه؟ بچه خوب همدان. یک سربالایی بلند و تیز رسیدیم که نفسگیر و عرق زا هستش. نگاه کنید این سربالایی رو نفسزنان اومدیم بالا. قدم ها آهسته شد. نگاه کنید سربالاست. الان به سخت‌ترین و شیب‌ترین قسمت تریل رسیدیم که خیلی دارن با تنی و وسواس و مراقبن که زمین نخورن. ببینین نگاه کنید. ببین اون راه رفتن همه.
الان به کمک یکدیگر دارن این سرازیری تندو میرن. خیلی اینجا مشکله، امکان لیز خوردن زیاده. یک سرازیری بسیار تند، بیش از 45 درجه. جلو هستن. این ولی بیاد راحت‌تره. همین سمت چپ راحت‌تره. سمت چپ راحت‌تره. این ولی امیدی جایی مخاره. آقای مانی نیامد. اونایی که برگشتن؟ برگشتن مگه شما رفتن؟ نه 2 نفر برگشتن. 2 نفر برگشت. یه سری هم فکر کنم اصلا کلا نیومدن، از یه جایی احتمالاً برگشتن. نه مانی جز اولا بود نشون دارم میام. آقای کاظمی لنگان دارن قله رو صعود میکنن. باریکلا به این انرژی. اینم آقای سهند مدیر برنامه‌جات. اسری هایک اومدیم به تلکوت کنیون رود و اینجا چندین ساعت بالای سرازی رفتیم. منی که عرق نمی کنم، خیس عرقم، یه کوله پشتی کوچولو هم دارم که اگر کی میرسیم به کجا؟ میرسیم دیگه، بالاخره صبر کنید تا گروه حلوا سازم. خیلی ممنون آقای کاظمی که از من فیلم میگیرم. بگو آقای ما هم بگو آقای چی همشهری هستیم. همشهری من اینجا هستن آقای یحیای شفیعی ها. هم همشهری آقای تاکارت هستیم. هم مسیر رو خیلی ارادت داریم. خیلی ممنون. شما آقا چرا نمیان جلو؟ من آرمان هستم. آرمان همیشه میان باز در حال بسیار فعال هستن. این 4مین سرازیری سختیه که به کندی داریم پایین میریم. خدا به زانومون رحم کنه، ولی با هم همکاری میکنن. نگاه کنید، من الان یه خود زوم کنم ببینم دوستان چه جوری دارن میرن. ببینین. آره، ورزش به این میگن. منی که هیچ وقت عرق نمی کنم، الان غرق در عرق بدن هستم که اشکالی نداره. این مقداری نمک بدن تمام میشه، یه خورده آب تمام میشه. وقتی برسیم به ایستگاه، به پارکینگ، آب میخوریم، جبران میکنیم. پس با ما باشید تا ببینیم به کجا میرسیم. الان به جای خنک خوبی رسیدیم. یه مقداری خنک شد و سایه است. آقا جلو شما باید بریم برگردین آقا. خب همیشه یه جای قشنگ داریم عبور میکنیم. سندیگو هایکس امروز 11 جولای 2021. 11 جولای، یک شنبه. هر کسی کار کنه، هر اتفاق بیفته گردن دولت. در مسیرمون به این گیاهان سرخ و سبز و سفید و شاخه‌های در هم برخورد کردیم. امروز به یادگار این مسیر میگیریم. آقای کاظمی هم منتظر منه که ادامه بدیم. خیلی میگستم که عکس قشنگی دیدم، مثلا تو جاده‌هاش یه می‌بینی رد میشن. تقریبا اینجا تاریک شده. اینجا تقریبا تاریک شده ولی دوربین خوب میگیره. ببینید. شد. شب رو چیز کنی؟ کم کنی مثلا شبا رو تقریبا به آخر تریل رسیدیم. الان تاریک، ساعت از 8 بعد از ظهر گذشته. ما تا 20 متری رو میتونیم خوب ببینیم. در هایکینگ امروز ما 20,098 قدم برداشتیم که معادل با 6.6 مایل
و از نظر ارتفاعاتی رو که ما رفتیم برابر 44 طبقه ساختمانی که بخوایم اینو پیاده بریم. 44 طبقه ما امروز رفتیم. ساعت 5:30 حرکت کردیم و 8:30 برگشتیم و برگشتن خیس عرق شدیم. جای شما خالی.